دوستا و قومای گل سلام. یک قوما در زیر دو ویدیویم کامنت کرده و سیم ریکوست داشته. در زیر ریسنت ویدیویم که در عنوان دو مردم دو بیانیه و دو نتیجه مختلف ده زیر از نونا گفتن Sir please a solid reasoning for the existence of our امام. بس امو تر ما یک ویدیو دیگه که نشر کرده بودم عنوان چی بود چرا آزرا دل و گرده نقصان را نداره. در زیر از اونا کامنت کردن گفتن سر یک سوال does our امام exist. مطلب اردوشی سوال از نکسته درباره امام مهدی است. ما در منی ازی آدیو ریکاردینگ ما کوشش مونم که نقطه نظری از خود ما بیان کنم و پیش از او ما باید یک دیسکلیمر بدم. ما خوش ندارم مطلب مذهبی گبار بگم چرا که مذهب زیادتر کسته هر کس انترپریتیشن از خود خورده نه. بزمزو خاطر ای آدیو ریکاردینگ هم کسته ای ذاتی انترپریتیشنی از ما است، یعنی ذاتی برداشتی از ما است. ما یگو عالم دین نیستم. امزی خاطر شما کسته لازمی نیست که امیتر کی برداشت از ما است برداشت از شما باشه یا امی گبایز مرا قبول کنین. پس ای آدیو ریکاردینگ را کسته شما در عنوان یزی توخکن که یک فرد است و کسته از خود یک نقطه نگاه داره درباره امام مهدی. خب اینال ما کسته نقطه نگاه از ما چیز است. اول گبی است که ذکر امام مهدی در منی قرآن کسته نشده و برای از ما وقت که مطلب یک مذهب را که توغمونم ما کسته امو کتابی مقدس شی او برای از ما که است یک بنیادی ترین یا اصل رفرنس پوینت است. پس وقتی که ما اسلام را ما توغمونم برای از ما که است قرآن که است استما معتبرترین منبع یا استما معتبرترین رفرنس است برای از که ما اسلام را که است بفهمم. خب پس در منی قرآن که است گو ذکر درباره امام مهدی نشده. ارشخص که ذکر امام مهدی که شده اونا که است تمامی از در طروی احادیث و روایات است. پس ما که است احادیث روایات را که است ما قد کوشن مارک که است میشه توغمونم. بزمزو خاطر ما انترپریتیشن یا برداشت از خود خورموگم، لیکن ما پیش از او میخوایم که است نقطه نگاهی قرآن را که است بگم و شما که است رفرنس های ایتای قرآن میدم و در بنیاد از او که است شاید برای شما برداشتی از ما که است کم زیادتر واضح شونه. خب نالی منی قرآن که است که در بنیاد از او در نظری از ما در مطابق برداشت از ما تصوری محدویت اماده او که است ما سه دنا آیت قرآن را که است اینجا کوت منم. اولنا آیت است از سوره انبیاء آیت نمبر 105 است. منی ازو که است پروردگار مگه ولقد کتبنا فی زبور مطلب مولکایی که دیدی که کتب خودشون خبرن که کتابت که مومگنم گما که است منی زبور خودون چون خبر استن که کتاب مقدس یهودی است. ولقد کتبنا فی زبور مطلب مو منی زبور کتابت کدی یا منی زبور که است نوشته کدی من بعد ذکر ان الارض یرثها عبادی الصالحون. اینجا مطلب اصل امپورتنت گبینی است نه شما خودشون خبر استن ارض زمین را که است مگه یرث وراثت را مگه عبادی مطلب بندگان را مگه صالح مگه تقریبا فارسی دیگه مطلب چرک مو لفظ عربی زیادتر استوانی مطلب منی قرآن که است منی آیت پروردگار موگه که مثلا مو د منی زبور یا منی مقدس کتاب یهودیا یا د زبانی مدرن از مو اولد تستمنت که است مگی منی اولد تستمنت یا زبور بخش زبور که است خو پارت اولد تستمنت است. خب مو که است منی زبور ذکر کدی که د بلی زمین را که است او و عبادت بندگانی صالح پروردگار که است اونا وارث از زمین جور میشه. اینی بسیار اهم است. خودشون خبر استن که وراثت اینی است که تو میگی ما از بابا د اولاد که یگو چیز میرسه او نور که است تو میراث میگی، یعنی د جنریشنی آینده را قرآن درو ذکر شمونه که د آینده نسل ها که است بله زمین را که او کسایی که د ارث مبرا اونا که است بندگانی صالح خدا است. یعنی د دیگه زبان که است مو ایتر گفته میتنه که هر چقدر که عمر زمین تیر میشه هر چقدر که نسلای آینده انسان مایا او که است اونا زیادتر صالح تر هستن یعنی بهتر میشه.
این انترپریتیشن قرآن یایی برداشت قرآن یایی واده خدا کی مطلب کده در نظر از ما یک از بیست چیز است گاید است که ما برداشت از ما از مهدویت است و او ای است که اوور تایم مطابق می برداشت قرآن دیگه می گبی قرآن کست که زمین را بنده های صالح خدا کسته در ارث مبره. پس در نظر از ما مایا که هر شخص کی نسل انسانی یک جنریشن دیگه جنریشن مایا اونا انسانای بهترتر است. کلچر از نکسته امپروو منه، قانون از نکسته امپروو منه، علم از نه امپروو منه، تکنولوژی از نکسته امپروو منه. بس برای انسان زمین کسته برای انسان مناسب تر جگه مشه. انسان ها کسته از لحاظ اخلاقی یک جنریشن دیگه جنریشن کی تو مایی معیار اخلاق بهتر شده موره. بس امزو خاطر ما کرینال مثلا این حقیقت را متا مو د لایف از خود خواهم ابزرف کردینال مو شما که از رم باشین و هم باشین انگریزم باشین شما که پیشنه نسل ارتوخ کنین مطلب 2-3 نسل پیش کست منی دنیا سلیوری بوده مطلب غلامی بوده انسان برده ها کست سودامو شده یا انسان ها کسته پیشنه جنریشن متوخ کنی بسیار د سخت حالتا مردم کسته زندگی مکده که ورد انگریزی کسته سویت شاپ مگفتم مطلب مزدورا کسته بسیار تنخواهش کم بوده بسیار د سخت حالات کسته مردم بلیش زندگی مکده خاتینو کسته بسیار کم حقوق داشته بلیشی چیزا مشه اینال شما جنریشن از مرتوخ مطلب شما یک نسل دیگه نسل را شما توخ کنین حقوق انسان ها کسته بهتر شده مزدورا کسته بهتر ماحول کسته کارمونه بهتر کسته ٹھیک مطلب گرانش ده لیکن تنخواه مردما خوب شده مردما بهتر خانه ها داره مردما که گو ریزه ظلم که مشچای که مطلب هر کارمونه یا گو پولیس مونه یا فر مثال یا گو افسر گو جای کرپشن مشه مردما گا ویدیوش برو بدر مشه دبلی سوشل میدیا کسته جخشور مشه دیگه کسته امزو خاطر شما هر چقدر که درو می پیش مورین تو اونین که نه صرف قوانین بهتر مشه نه صرف مطلب اخلاقی اقداری مردما بهتر مشه اویرنس شعوری مردما کسته درو پیش موره و تکنولوژی هم کسته درو هلپ منه هر جای کیمره لگیده یا مردم ها گیره کس سیل فون است سمارت فون است که کیمره در یکدم ریکارد میشه یکدم کسته جخشور میشه یکدم احتجاج میشه یکدم کسته وایرل میشه د گلوبال لیول کسته موره مثلا د زید دور هر شخص که شما توونین این دور کسته بسیار زیاد بهترتر شده. ما صرف درو شما دوباره یک آیت قرآن کسته درو مگم اینالی ریسنت یک اینترویو از ایلان مسک شده. ما نمیگم ایلان مسک گو معتبر ذریعه نیه یک منبع نیست لیکن ما از خاطر از اون نام ازور کسته منشنونم چرکی دزی دور مردما کسته اونا را دینوان یک تکنولوژی لیدر کسته تو منه بس اونا را خودشم خبر استن من یک ریسنت اینترویو کسته او مگه که هوشی مصنوعی مطلب می که پیشرفتی که درو د منی هوشی مصنوعی موشه یک کسته کاست پروڈکشن را تقریبا نیر زیرو میره مثلا امی که مطلب شما د کارخانه آلریدی مطلب این چیزا نیست که مطلب گو چیز اسپیکولیشن من آلریدی چیزار کسته شما اوش کدین مثلا دارک فیکتریز کسته مو شما گبشر زدی دارک فیکتریز نال مده چاینا کسته دارک فیکتریز بالکل حقیقت است دارک فیکتریز این طرز که منی زو انسان تقریبا کار نمونه دیگه صرف مو نایش که مطلب اونار منیج مونه زیادتر کسته روبات 24 hours کار نه چرا که روبات ذره دی لایت نداره مزمزو خاطر اونا زیادتر بجلی خورش بجلی مطلب لایت هایش آف منه و ایر کندیشنینگ آف است بزو روباتس کسته 24 घंटे کسته کار منن پرودوس منه پس روباتس کسته چیز میخواد دیگه مطلب یک سافتویر اپدیتس میخواد گو ریپیر میخواد که اورم کسته زیر روباتیکس منی مطلب یک سیفتی چیز چک میخواد که اورم زیر روباتیکس میشه یا فر مثال کسته اصل کنزمپشن از نه کسته الکتریسیتی است بجلی است یا د دیگه زبان کسته انرژی است. خب اینال شما توقن که امو انرژی پروڈکشن هم اگر زیر روباتیکس میشه امورم کسته هوش مصنوعی کسته برایش میگرایی که مثلا مواد خام از بلی زمین گرفته اونارم کسته استی درو منی روباتیکس مثلا کسته و ای آی کسته و قدر درو مگه پیشرفت میشه کی و پروڈکشن لیول او قدر زیاد میشه از او قصد که انسان کنزیوم میتن او قصد که انسان خورده میتن یا استعمال میتن استفاده میتن از او قدر لیور پروڈکشن نه صرف زیاد است بلکه قیمتی مطلب پروڈکشن کسته او قدر کسته تامپره که تقریبا نیر زیرو میشه وقتی که تو تقریبا نیر زیرو شد پس ده تمامی کسته میرسه نه
باز وقتی که به تمامی کست میرسه باز امزو خاطر کست لیول غربت کست بسیار بسیار کست چیزا میشه دیگه. مطلب حساب کنه که صرف تعریف غربت چین میشه، در حقیقت زیبانی است که او چیزایی که ما به عنوان غربت میشناختی اونا کست تقریبا ختم شه. می عالم تقریبا مترسته دیگه. یک زمانه مرتب مردم د نسل بابی میگن از نسل باکول میگن کست مردم از قحطی مردم کست مرد. شما قحطیای مشهوری بنگلادش رسیدین، شما قحطیای مشهور ایران رسیدین که مردم منش مرده، قحطیای مشهور چین رسیدین، قحطیای مشهور روس رسیدین، قحطیای مشهور آذربایجان که ریکارد نشته لیکن باکولوزم گسته گفته دیگه از نسل در نسل کم از کم دزما خو رسیده ما که درباره شیندوم که آزرگو گبزی سیلابی سرخ میزنه که مطلب کسته که فصل مردم از بین بردد دیگه. مردم کست گوش نشته، مردم کست تقریبا از بری قحطی یک بلوک مردم کست دمنی از درجات کست فوت خو شما هیچ هزار کس شما نمیگن در دور از متوخ مردم کست در روز از چاغی منده دغه وزن خو منده دغه چیزیخ منده از منی قحطی خو مسئله قحطی کست نیست. خب وقتی که مگه پرودکشن لیول تقریبا نیر زیرو میرسه باز اون چی کست پیسه به معنی میشه. خب مطابق ایلان ماسک مطلب پیسه ویلیو خور اهمیت خور کسته از دست میده باز لیکن در نظر از من کسته صرف چیکار میشه که همونطور که ما درو غربت را باز تعریف منی نه معنی غربت بدلی میشه اونجا او زمان کسته تعریف پیسه کسته بدلی میشه. خب اینا تمام طور درو چیز درو تمام معنی از چیز است. معنی از است که نه صرف ما دوباره گپ خور پیتم نه صرف قوانین مو بهتر میشه، شعوری مردم کسته بهتر میشه دیگه کسته یعنی اورنیس مردم کسته بهتر میشه، لیول غربت کسته مردم تا نو تکنولوژی ما برای نو علاجا کسته و تعریف پیسه کسته چنج میشه دیگه. اینا مثلا وسایل کمبودی جگه و کمبودی اینی چیزا کسته بسیار کسته امپروو ما نمیگم اورنایت میشه، شاید مورد چند نسل بیلگه لیکن آینده نسل یعنی از یک نسل د دیگه نسل هر چقدر که تو موری یعنی یک نسل آینده اونا بهتر زمین را کسته د چیزا میرسه اونا کسته د ایرس کسته موبره اونا کسته وارث شي. پس نسلای آینده اونا از نسل از مو که صالح تر است مطابق قرآن کسته مطابق قرآن کسته نسلای آینده که مایا اونا از این نسل که صالح تر است. خوی مطلب برخلاف از او خوف است نه که نال مثلا مردم د دور از مو در د دور از مو یار کسته ای روباتس کسته میتونه انسان ها را کسته بکشه خودم چه خبر هستیم که مگه یار روباتس کسته میتونه ټیکوور کنه از موقع د زیاد عقل منتر باشه از موقع د زیاد هوشیار باشه بس بفهمه که یار انسان ها کسته صحیح فیت نیستن بلی زمین کسته بیا کسته انسان ها کسته مو ټیک اوور کنی یا انسان ها کسته مو بین ببری یا انسان ها کسته مو سلیف کنی یا مو تر موږ کی یار مو درو اخلاقیات از مو درو تاو پر مو ور نسلاینده کی ما اولاتای شین تر اونا کسته مو چیزا مشینا تبا مش لیکن قرآن کسته برخلاف ازی مگه قرآن کسته درونگه نه هر نسل آینده انسان که ما او از نسلی پیشتر که اونا صالح تر است اونا کسته از لحاظ اخلاقی اونا کسته از لحاظ کردار اونا کسته بهترتر است. شاید مطلب د کونه زمانات د زین از نایست که نه که تو هر چقدر زیاد نماز خواندی تو صالح هستی، هر چقدر تو زیاد روزه گرفتی تو صالح هستی، هر چقدر فر مثال کسته تو حج رفتی کربلا رفتی زیارت رفتی تو صالح هستی. لیکن د نظر از ما انترپریتیشن قرآنی و نیم برداشت از ما که است از قرآن است د نظر از ما اخلاقیات است معیار اخلاقیات تو معیار ازی که مطلب تو دیگر چقدر احترام منی انسانی زندگی تو چقدر ویلیو میدی مثلا که تو زمین را دیگر زندگی را دیگر چیزار که تو چقدر ویلیو میدی کلچر مردم را چقدر ویلیو میدی تو چقدر مطلب نسل پرستی و چیزی تو که کم مشه تعصباتی که تو قد دیگه مردم داره اینی او چیزا است در نظر از ما که از لحاظ اخلاقی است، یعنی که مطلب تو دیگه مردم رو اکسپلویت نمونی نه برای خود خو بس زرد اکسپلویت نمونم چرا که هوش مصنوعی مایا چرا که روباتیکس مایا امزو خاطر سوسایتی ها کست انسان ها یعنی قابلیت ازی که مطلب تو بلی دیگه ظلم کنی دیگه اکسپلویت کنی یعنی کم سی کمتر میشه چرا که روباتس ها کست از انسان ها کست چیزام شما د دیگه زبان ایر کست شما ترم توقن مطلب گاه زمانه که بود مطلب یک زمان کست بادشاه ها میگفت مو کست خدا هسته نه بعد از بعد مطلب اوور تایم که انسان ها کم پیشرفت شد باز بادشاه ها گفت نه خو مو خدا خو نمیتونه کنی مو کست بچه خدا هسته. باز از بعد مطلب زندگی انسان ها که مطلب مزید پیشرفت
بزاد که خو مو کست خدا خونی مو نماینده خدا هستی بزینال امزو خاطر بادشاه کست نماینده خدا کست بود دبلی زمین خوشموش کردن که علی بادشاهتا کست از اکثرش ختم شده تبالی هم بادشاهتا هست تبالی مو انسان هست که مطلب مو کست نماینده خدا بلی زمین است بس اونا د نامی مذهب کست کوشش نه مردم هر چیزا کنه که مو نماینده خدا د بلی زمین است بس بعد شمو کست گبز مور گوش کن که گبز موهی گبی خدا است مطلب انترپریټیشن از موهی کست تشریعات از موهی کست گبای خدا است اگر گوش نکردین شمو کافر استین شمو باغی استین شمو مکشن همین تک مثلا طالبانی تیما کست مگه کست مو امیر دری مطلب تو اگر خلافی امیر از موهی کست مطلب نماینده خدا بلی زمین است بس باید در کس خلافی امیر استادش بزور باید خلاف اسلام دیگه تو باید کست بکشی و امیر هی کست گبی امیر هی کست گبی شریعت است خو مثلا نالی تو در نظر از ما قرآن کست خلاف ازی چیز است مطلب نال اینی چیزا کست درو ختم میشه اینی ایده که مطلب نمایندگی خدا بلی زمین اینی کست درو ختم میشه مو کست طرفی حقیقی گبی قرآن موری که مثلا انسان کست خلیفه پروردگار بلی زمین است نگفته گو امیر کست اینجا است خب بزمزو خاطر در نظر از ما که است محدویت را که کانسپت شیره مدره در نظر از ما او در نیست که مثلا تو بگی گو انسان در عنوان نماینده خدا که است او مای زمین را متر که پر ظلم شده او ظلم ختم مونه او که است چیزا عدل میره این مطلب یک شخص نیست در نظر از ما یک شخص نیست این بلکه پوره انسانیت است پوره انسان است این که است خود یک ارتقایی چیزا در یک ایولوشنری استیج در که سوسایتی انسان از یک نسل در دیگر نسل صالح‌تر میشه تا که دنیا یک در دور ما که مطلب لیولی صلحا که است بسیار بالموری تا نه مطلب که نیچر فطرت انسان بدلی نمیشه لیکن ٹیکنالوژی که است بلی انسان چک ان بیلنس میله اینالی مطلب علاوه عقل انسان درو که است کیمرا ها است سوشل میڈیا است میتر که ما درو مگم سیل فون است و دا آینده روباتس است و روباتس هی که است انسان ار کنترل نه انسان ار که است زیاتر صالح من فطرت انسان و غیر فطری چیزایی که انسان درو اونار که است نیوترالایز من در نظر از ما که است اینی کانسپت مهدی اتنی یک شخص باید یک شخص والا نظریه از لحاظ قرآن کست ثابت نیست و ما هم کست د فیور ازو نیستم کانسپت محدویت ما قبول دارم لیکن د زو سنس ما قبول دارم که او کست انسان ها خودون انسان کست ما پورا جامعه انسانیت ما یک شخص نمای این شخص نیست این انسانیت است توتل یک بزمزو خاطر خوب منال مموری طرفی دیگه آیت قرآن که است در سوره توبه است آیت نمبر 33 است منیزو که است پروردگار مگه هو الذی ارسل رسوله بالهدى که است خود چون خبر است میگه او شخص است او کسی است که رسول خورایی کت برایزی که مطلب مردم را هدایت بده و دین الحق مطلب دینی حق که است لیظهره علی الدین کله که مطلب این دین حق که مطلب زیر رسول آماده کسته بلی پوری ادیان کسته زور میشه ولو کره المشرکون اگر چی که مشرکا کسته از او خوشی نه از او کسته خوشی نه است خب اینال تو خنال اینجی یک گبی دیگم کسته درو یعنی سوره توبه کسته قرآن کسته اینجا موگه که مثلا کسته خوب دین اسلام که آماده نه مثلا ارسل رسوله مطلب خو رسولی که آماده رسولی اسلام کسته خو حضرت محمد که آماده خود دین اسلام هی آورده دیگه بس خدا میگه خو دین حق است این کسته بلی تمام ادیان کسته زور میشه دا مطلب و اگرچه مطلب اونایی که منکر زی گباسته مطلب اونا شاید خوشی کسته نه خب اینالی مطلب شما توخی نه مطلب دین اسلام این انترپریټیشن که مثلا طالبان داره یا مثلا کست باز مولاها داره یا مثلا باز علمای دین داره خود در نظر از مو اینا کست صحیح نیست مطلب مطابق برداشت از ما نم مطلب ما تمام انکار نم هر کس عقیده دارم ما احترام منم بلی عقیدهش لیکن مطابق برداشت از ما اینا کست صحیح برداشتی چیزا نیست چرکی دین اسلامی کست همین تر که نامش است دینی سلامتی است دینی امن است مطلب این تر که اینا
مطلب خون انسان را یا مطلب جان انسان را یا مطلب حق انسان را یا حقوق انسان را یک قدر د قراری چیزامونه یک مطلب د خلاف دین است، یک خو امو طرف مشرکین شکسته زیادتر است در نظر از ما که مطلب نسبت د دینداری است. شاید ما باید نگم دیگه مطلب یکم سخت است چر که مطلب یک اندازی فتوا حساب میشه، لیکن ما مقصد گپ از ما است که اصل مقصد دین اینی است که یار تو یک گروه انسان را کسته مجاز کنو یا اور طاقت بدی که بله دیگه انسان ها کسته انترپریتیشن از خود خور یا چیزی از خود خور کسته زور بیره دباو بیره، بلکه در نظر از ما دین کسته مطابق سنت پروردگار دیگه. سنت پروردگار چیز است که یک معاشره کسته استیستی او طرف بهتری مورا هر نسل انسانی که ما اون نسلی صالح تر میشه، بهتر نسل میشه، او تروی چیز میشه، او تروی علم میشه، تروی تکنولوژی میشه، تروی اکسپریانس میشه، تروی چیز کمیونیکیشنی که مابین انسان ها میشه، تروی انرژی میشه. مطلب ما در نظر از ما کسته دین اسلام کسته و کسته عقل محور است، عقیده محور که مردم کسته دزی جور کردن. مثلا عقیده تو او زمان تو ضرورت تو میشه که تو عقل تو فیل کنه، مثلا یک چیزی که تو قبول او یک چیزی که تو در عقل خطور اکسپلین که نتونستی بزونش تو چیکار نی اونچ کسته تو برای خود خو یک سریز عقاید جورنی، یک عقیده جورنی که هر خو اینی چیز را کسته ما زیر عقل حل نمیتونم خو ما بله گو چیز باور نم که گو چیز دیگه باید یا گو چیز سوپر نیچرال گو چیز باید کسته ما را هلپ کنه یا ما از منی زو کسته برو بدرشنی. بس همزه خاطر ما کی برداشت از ما از این آیت قرآن است که مطلب مگا پروردگار کست رسول خو رئی کده که مثلا یک دینی هدایت محور کست بیره و این دینی حق است و این دین کست بلی دیگه ادیان زور مشه اگرچه مشرکا کست از او خوشینه. برداشتی از ما از این آیتی است که مردمایی که بلی سوپر نیچرال بینگز بلی معجزات یقین داره، بلی چیزا کست که یقین داره یا مثلا کسته او چیزا کسته استی یک نسل د دیگه نسل که تیر میشه مردم کسته او چیزا را از تستی از بلیز نه باور کدو چیزا میشه، باور کدوش ختم میشه. مردم کسته زیاتر رلای نه بلی عقل خود خود چر کی انسان خلیفه پروردگار دیگه. شما ویدیو از مرزی پیش مطلب برداشته از مر کسته اگر گوش کده باشین خو ما خو برداشت از ما از قرآن اینوی است که کسته عقل محور است. تم برداشت از ما دیگه مطابق چیز دیگه باقی مطلب خودم چون ارنگه کی برداشت نو مرضی از شما. خب پس در اینجا مردم چی کار میشه که مردم اوور تایم کسته عقیده کور مردم کسته ایلانه عقاید ایلانه مردم کسته بلی فکر خو بلی عقل خو بلی چیزی خو کسته استفاده نه، بلی علم کسته استفاده نه، بلی تکنولوژی کسته انسان ها ریلاینه مطابقی چیزه کسته. بزمزو خاطر کسته اوور تایم کسته ادیان که د زود د او شکل که مطلب مردم د زین کسته ای ادیان از بین موره. مردمای پوری دنیا کست عقل محور میشه، مردمای پوری دنیا کست استی د یک سنسس میرسه، د یک اگریمنت میرسه، د یک نگوش چیزا میرسه که مو تمامی مو کست یک قانون داشته باشه که قانون شکسته انسان دوست باشه یا ماحول دوست باشه، انسان ها پورش برابری داشته باشه، منی زن و مرد تفریق نشنه، منی نسلات تفریق نشنه، منی کلچرز تفریق نشنه، منی زبانات تفریق نشنه، غربت خط مطلب یعنی چیزا است که زیاتر ایدئل معلوم میشه. لیکن تکنولوژی کست که درو پیش مورا هوشی مصنوعی که درو مایه اینا کست استستی انسان کست او طرف مبر و ای که مردم یک ترسم که درنه خوفم در که یعنی تک والا کست آدم مثلا کست اینا کسته بلی زمین میگیرن فیلال خواستن مطلب در جنریشن از مو مثلا است دیگه مثلا او تک کمپنی هایی که مطلب سی او آیش است یا او ملکایی که از تکنولوژی زور است دیگه ملکار مطلب بلیش غیر قانونی حمله مونه یا قبضه مونه یا فر مثال انسانکشنز میزنه یا فر مثال کسته دیتای تو بخلاف چیزی استعمال نه یا مطلب خلاف است تو کسته استعمال نه. لیکن شما وش منه نه که مطلب در دور مو کسته درونز که ماده یا فر مثال وایرسی که ماده د عنوان کووید والا کسته یا هوش مصنوعی که مثلا تر درو کامن میشه تو مطلب عام آدم کسته امپاور میشه، عام آدم فول چیزا کسته د لیول استیت کسته طاقت درو کسته چالش میشه و اور تایم کسته زیاد میشه. در نظر از من کسته کنترلی
کلان کارپوریشن ها که استسته از دیست میدن این طرفی مردم سالاری موری شاید مو د دور از خود ننگرنی شاید که چند نسل که بینگرنه لیکن این موشه اوور تایم که طاقت پاور که د گیر مردم ها مای اسپیشی کلان سیوا اولیگارکی کینگ نماینده خدا نماینده دینی اینا که اونا استسته اینا کنترل خور که از دیست میده او قصد که ما خبر است. خب موری طرفی یک آیتی دیگه که ای آیت سوره القصص است آیت نمبر 5 است که اصل آیت است مگه و نرید مطلب پروردگار میگه ما اراده کدم ان نمن علی الذین استضعفوا فی الارض که او انسان هایی که دبله زمین که است مستضعف است اپرست است ظلم بلی از ناکسته شده و نجعلهم ایمه مونار کسته امامای دنیا جورنی مونار لیدری دنیا کسته جورنی و یجعلهم وارثین کسته مونار کسته وارث زمین کسته جورنی این خدا میگه ما اراده کدم که اون مردمایی که مستضعف است اپرست است مظلوم است اونا نه صرف کسته بله زمین کسته اونا لیدرای انسانیت جرم شه اونا کسته وارثین از زمین هم کسته جرم شه. خب این حالی مطلب اینی گبی دیگه مثلا مو د عنوانی آزره کسته طرف یزی آیت قرآن کی متو منی که مطلب دل مو خوش میشه از خاطر ازی که موگی ای اراده پروردگار است پروردگار اراده کده مردمای مظلومی که مثل آزره است نه آزره نه مظلوم مردم دیگه تمام یک از مظلوم ترین مردمی که مثل آزره است اینا یک روز که است رهبریت زمین را که است رهبریت انسانیت را که است اینا دگیر از نام از دیل از نا یک نسلی با یک جنریشن انشالله با اتر آدمای با که اونا که است لید کنه انسانیت را که است و اینا هی که است وارث زمین که است جرم شه یعنی از بین نمورن که است اینا این دوری تاریک این دوری چیزا که است ختم شه. بس برای زی ضرورت نیه که مثلا تو یه گودن امام باید نه یا فرض مثال یه شخص باید مطابق برداشت از ما دیگه شما ما خبر میگه باز شاید یک بلوگ انسانار بد بلگه یک بلوگ مردمار بد بلگه چه کنه تکیه بله عقاید مونه دیگه مثلا باز ما کست تکیه بله عقاید نمونه ما تکیه بله فکر خمونم چرکی ما میگم پروردگار میگه یار ما منی از انسان ها کست روح خوره انداختم منی از انسان کست این انسان کست خلیفیزم بله زمین است پس تو ضرورت نداره که گو کسی دیگه کست تربایه چیزا که نه گاینه زمان مردم چرا که از لحاظ علمی از لحاظ عقلی کم بود دیگه اونا زیادتر بله معجزه مقدم خاطر پروردگار معجزه میورد برای نه یک زردی رهبری زردی گایدنس داشت در دور از مو این چیزا که نمیشه و خاص طور پر که هوش مصنوعی ما از انسان هم که سرپاس میشه از مو قدم مطلب هوش زو که بهترتر میشه پس مو یک گاید در یک هلپری دیگه در یک سکند چی که تھرد برین در ترد برینی دیگه که است درو بریز مایکو از مغز از مو که بهترتر است زورتر است وقتی که تمام از این چیزا که دگیر از مو مایه پس مو ضرورت نداره که گو شخص باید که است انسان ها را نجات بده یک است خود انسانیت که است هی که است خود خورو چیزا منو و یک است خدا ما می گبرم مگه و نورید مطلب ما اراده کدم که دبلی زمین که اونایی که مستضعف است اونا که است رهبریت زمین را بگیرن اونا وارثای زمین شونه در نظر از ما که است روباتکس که ما آرتفیشل انتلیجنس که ما اینا انسان ها را اپرست مردمای مظلوم را اینا را که است این قابلیت میده این چیزا را که است میده که اونا از این که است بهتر استفاده کنن و برای انسان ها که است نو راه که است واس کنن و واقعا که است دیست ظلم دیستی اونایی که مگمو انسانیت کنترل کنی انسان ها را کنترل کنی تایپایخ کنی بلیش ظلم کنی اینا که است دیستی از اینا که است کوتاه میشه. خب ویدیو که است دور دراز شده ما که است میتونم مطلب در نظر از ما اینجی بند کنم کافی است لیکن اگر دوستا انترستید باشه ما میتونم بگم که مطلب این تصور یزی که مطلب امام مهدی غیب شده و واپس که مایه که است دبری کانسپت حضرت عیسی علیه السلام شده درباره حضرت عیسی علیه السلام من قرآن که ذکر شسته لیکن ذکر زی ترنیه که مطلب که است واپس مایه مطلب ذکر مرگ شسته بازی ترم است که ذکرش که مطلب دوران سلیب که شده دو مطلب گو آدمی دیگر در جایش آورده ول ذکر مرگ شدن باز منظور خاطر مردم هم گو شاید واپس ما و نیچرال فوت من و غیره که است شما اگر در زی باره انترستید هستین میسیج کنین چیز منی کامنت سیکشن لکایی کن
ما کسته میتونم دوباره ازی کسته علیده آدیو جور کنم چرا که ما آلردی نیم گنتش که ما دوباره ازی گپ دیم بزو کسته کلو آدیو ریکارد از ما کسته کافی لینک میشه. خب دوستان لازمی است یک گبر که ما گفتم شاید بله یک بلوک دوستان ناخوشایند باید شما میتونین برداشته از خود خورمانی کامنت لکایکن و لکایکن رفرنس بدین از قرآن رفرنس بدین از ساینس رفرنس بدین قد کدام ایسی گبایز ما اختلاف دارین قد کدام ایسی برداشته از ما اختلاف دارین چر اختلاف دارین و در نظر شما بهترین چیزایش چیز است بهترین تشریحی یا مثلا که بهترین برداشت دیگه که چیز است که مثلا او قد تاریخ انسانی و امیت قد ترند که در روح انسانیت در مرقدی ترند که شما در بلی زمین در مینگن اکچوال فیکچوال چیزا که ما تو گفتم نه صرف رفرنسز ما آیت قرآن و مخ شما انسانیت در یک چیزیش دادم که مطلب انسانا قد ازی گبای قرآنی میچ نه دیگه می که مطلب تاریخ انسانیت در که موتوق منی نه که مثلا اوورتایم در ظلم کسته کم شده مثلا کسته جابر تقطع کسته کمزور در موشه و انسانای عام کسته در امپاور شده در مور لیول غربت در کسته کم موشه لیول شعور و چیزا کسته زیاد موشه و مردم کسته خودون چی در سرویلنس کسته د دیست از خود میگیره. به هر حال شما اگر اختلاف دارین یگو گبی بهتر دارین بهتر چیز دارین شما میتونین من کامنت سیکشن کسته لکایی کن ما کسته میخوانم و خوشحال میشم یاد بگیرم از شما و اگر مثلا یگو گبی بسیار خوب باشه که لازمی میشه که برای مردم باشه برای عمومی مردم از فایده بالکنه اور کس ما برای علیده برای آدیو یا ویدیو ریکاردینگ منم. بعضم اگر شما سوال دارین مزید درباره همزی موضوع یا موضوعات سیمیلر یا دیگه موضوعاتم منی کامنت سیکشن لکایی کن ما خوشحال میشم که درباره از آدیو یا ویدیو ریکارد کسته جور کنم. روز تیم گوش منین روز شم خوش شاو تیم گوش منین شاو شم خوش. یک جهان تشکر.